نسألك اللهم و ندعوک باسمك العظیم الاعظم الاعز الاجل الاکرم به حرمت محمد و آله یا الله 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 یا رحمان یا رحیم یا مقلب القلوب ثبت قلوبنا علی دینک. پروردگارا ما را در راه خودت ثابت قدم بدار. پروردگارا نصرت خودت را در امت مسلمان نازل کن. پروردگارا فتنه انگیزان در دنیای اسلام را خوار و زبون و رسوا و مفتضح بفرما.